در این ویدیو توجه شما را به نکات مهمی درباره دلایل نفرت مردم آلمان و هیتلر از یهود و ریشه‌های تاریخی آن جلب می‌کنیم. با سلام و وقت بخیر به شما همراهان گرامی کانال سما مسلم و با تشکر از لایک و کامنت های شما که مشوق و راهنمای ما هستید. برای بررسی علتهای شکلگیری تفکرات ضد یهودی در اروپا و هیتلر باید به زمینه‌های تاریخی این تفکر دقت کرد. نفرت از یهود یکی از عناصر اصلی شکل دهنده تاریخ اروپا در قرن‌های گذشته بوده و نباید آن را در هیتلر یا قرن 20 محدود کرد. سابقه حضور یهودیان در اروپا به قرن دوم پیش از میلاد مسیح برمیگردد، اما نقطه شکلگیری رابطه خصمانه اروپاییان با یهودیان ظهور کلیسای مسیحیت بود. از دلایل اولیه نفرت از یهودیان این است که مسیحیان یهودیان را عامل توطئه و قتل پیامبرشان می‌دانند. معتقدند واقعه به صلیب کشیدن حضرت عیسی علیه السلام به تحریک روحانیون یهودی صورت گرفته است. در قرن‌های 4 و 5 میلادی که مسیحیت رسما به دین دولتی امپراتوری روم تبدیل شد، دشمنی با یهود هم شکل جدیدی پیدا کرد و از محدوده محافل دینی خارج و به بخشی از اعتقادات مذهبی خرافی مردم تبدیل شد. یهودیان از همان ابتدا به خاطر کمبود نفرات و اعتقادات برتری طلبی دینیشان و آموزه‌های تورات زندگی درونگرایی داشتند و بزرگان قوم یهود را از اختلاط و آمیزش با نژادها و ملت‌های دیگر منع می‌کردند. فاصله گرفتن یهودیان از بقیه مذاهب و مردم جامعه باعث می‌شد که دیگران نسبت به آنها احساس بیگانگی و خطر داشته باشند. برای مثال هیتلر در خاطره‌اش می‌نویسد: در حالی که ما آلمانی‌های مسیحی در جنگ جهانی اول در خط مقدم میدان‌های جنگ بوده‌ایم، یهودیان به کارهای منشیگری در پشت جبهه مشغول بودند. انگار آلمان برایشان اهمیتی نداشت. یهودیان تنها قومی هستند که رباخواری در مذهبشان منع نشده است. آنها از ابتدا به هر کسی که پولی قرض می‌خواست پول قرض داده و در مقابل سود کلان و حتی ضمانت‌هایی دریافت می‌کردند. این در حالی بود که در قرون وسطی نزولخواری به شدت توسط کلیسا منع شده بود. همین مسئله به پولدار شدن یهودیان کمک فراوانی کرد، در عین حال که تنفر شدیدی میان غیر یهودیان از نزولخواران وجود داشته است. آنها در مشاغلی مثل مغازه‌داری، تجارت، زیورآلات، صرافی و بانکداری مشغول بودند و سیاست‌های اقتصادی ناجوانمردانه یهودیان در اروپا از همان ابتدا آنان را به عنوان افرادی طمعکار و پولپرست شناسانده بود، به طوری که سنت جان کریسوستوم در سال 179 پس از میلاد در نامه‌ای درباره یهودیان نوشته بود: یهودیان بی‌ارزش‌ترین انسان‌های روی زمین هستند. آنها انسان‌های طمعکار، پولپرست و درنده‌خویی هستند که مسیح را به قتل رساندند. این تفکر هرگز از ذهن مسیحیان اروپایی پاک نشد و تا سالها باعث اختلاف و دشمنی مسیحیان با یهودیان بود، به طوری که پس از سالها دشمنی و اخراج و تبعید بسیاری از این یهودیان اخراج شده در کشور لهستان جمع شدند و حکومتی خودمختار تشکیل دادند. با ظهور رنسانس اروپا که از قرن 15 میلادی آغاز شد و کلیسای کاتولیک و نظام پاپی را ضعیف کرد، تنها رقیب ایدئولوژیک یهودیان از میدان خارج شد. یهودیانی که طی سالهای اقامت در لهستان توانسته بودند سرمایه‌ای هنگفت برای خود فراهم کنند، به عرصه تجارت آزاد نظام سرمایه‌داری وارد شدند. در این زمان شهرهای ونیز و جنوا در ایتالیا دروازه تجارت مدیترانه‌ای بودند و تجار یهودی مهمترین و قدرتمندترین تجار در این منطقه به شمار می‌رفتند. صرافی و بانکداری تقریباً در انحصار آنان بود. همین مسئله به علاوه وام‌هایی که به دیگران می‌دادند و برای پس گرفتن وام مالی را از وامگیرنده در گرو بانک می‌گرفتند، باعث نفرت وامگیرندگان می‌شد. به خصوص برای کسانی که به علت نداشتن ضامن یا ملک قادر به دریافت وام نمی‌شدند و یا زمانی که دیگر قادر به پرداخت وام‌هایشان نبودند، مورد شکایت بانکداران یهودی و تعقیب پلیس و مصادره اموالشان قرار می‌گرفتند. با ادامه پیدا کردن سیاست‌های اقتصادی منفعت طلبانه یهودیان در اروپا که منجر به وقوع بحران اقتصادی سال 1873 معروف به وحشت 1873 شد، نفرت از یهودیان در اروپا به اوج خود رسید.
در این جریان سرمایه‌داران اروپایی که بیشتر یهودی بودند به سرمایه‌گذاری در پروژه‌های زودبازه و پرسودی مثل ساخت خط آهن مشغول می‌شدند، در حالی که بسیاری از زیرساخت‌های اقتصادی کشورهای اروپایی دچار بحران بود. وقتی مردم با کمبود مواد غذایی مواجه بودند و بیکاری در اروپا بیداد می‌کرد، بانکداران اروپایی یهودی تصمیم گرفتند که سرمایه خود را در بانک‌هایشان نگه دارند. بعد از جنگ جهانی اول، آلمان به علت شکست سختش از دیگر قدرت‌های رقیب و مقصر اعلام شدنش در شروع نمودن جنگ مورد تحقیر فراوانی قرار گرفت. کشورهای پیروز جرایم سنگینی را به عنوان غرامت جنگی از آلمان‌ها طلب کردند که اکثریت مردم آلمان را در فقر مطلق فرو برد. برای فرار از این فقر، بسیاری از آلمانی‌ها به قرض کردن، به ویژه نزول گرفتن، با بهره‌های سنگین از یهودیان پولدار که حتی مغازه‌هایی برای این کار خود اختصاص داده بودند و علنا تبلیغ می‌کردند روی آوردند. در مقابل آنها خانه‌ها و مغازه‌های خود یا به عنوان کشاورز زمینشان را گرو می‌گذاشتند و با وخیم‌تر شدن اوضاع اقتصادی کسی که قادر به پس دادن بدهی‌هایش نبود، اموالش مثل خانه و زمین و مغازه توسط پلیس رشوه بگیر با شکایت یهودی نزول دهنده به صورت بیرحمانه‌ای مصادره می‌شد. در نتیجه این اقدامات تعداد زیادی از مردم آلمان روانه کوچه و خیابان، آوارگی، مهاجرت و حتی مرگ یا وادار به گدایی و دزدی و تنفروشی شدند. علاوه بر این، در آلمان بعد از جنگ جهانی اول به خاطر نظریه خنجر از پشت نگاهی منفی نسبت به یهودیان به وجود آمد که فقط محدود به سیاست‌های نازی‌ها نبود. تمام آلمانی‌های ملی‌گرای حاضر در جنگ معتقد بودند که این جنگ ریشه در تحقیری دارد که در اثر انعقاد معاهده ورسای غرور ملی آنان را زیر سوال برده و معاهده ورسای هم ریشه در خیانتی داشت که سرمایه‌داران یهودی و بعضی از یهودیان عادی به عنوان جاسوس در حق آلمان انجام داده بودند. آنها برای حفظ جان، اموال و ثروت خود راضی می‌شدند تا اطلاعات حیاتی مثل تحرکات ارتش آلمان، نقاط استراتژیک و پایگاه‌های ناشناخته آنها را به طرف مقابل بفروشند. هیتلر در کشور اتریش و در زمان رواج این طرز تفکر به دنیا آمد. برخی از مورخین جهان هیتلر را اصالتاً یک یهودی می‌دانند. به ادعای آلن بولاک گفته می شود که مادر بزرگ هیتلر، ماریا آنا اسکیلبرگ، به عنوان آشپز در خانه یکی از خاندان‌های ثروتمند و یهودی اتریش به نام خانواده فرانکنبرگر کار می‌کرده است و فرزند 19 ساله این خاندان به صورت نامشروع با ماریا آنا رابطه داشته است که این رابطه به تولد آلوئیس هیتلر یعنی پدر آدولف هیتلر منتهی شد. نقطه عطف بزرگ زندگی هیتلر رفتن به شهر وین بعد از مرگ پدر و مادرش بود. زندگی در این شهر باعث شکلگیری عقایدی شد که مسیر زندگی آینده او را ترسیم می‌کرد. در آن زمان در میان جمعیت 2 میلیون نفره وین 200,000 یهودی هم زندگی می‌کردند و محل اقامت هیتلر نزدیک یکی از محلات یهودی نشین وین بود. در میان طبقه متوسط وین تفکرات ضد یهودی نوعی مد و یک نوستالژی به شمار می‌رفت. زیرا سرمایه‌داران یهودی دشمنان اقتصادی دیرینه ژرمن‌ها بودند. کارل لوگر شهردار وین بود که به خاطر تفکرات یهودی ستیزانه شهرت داشت. هیتلر همیشه لوگر را به خاطر فن بیان قدرتمند و مهارت‌های چشمگیرش در سخنرانی تحسین می‌کرد و او را سیاستمدار قدرتمندی می‌دانست. تمام آثار و مصاحبه‌های لوگر را مطالعه می‌کرد و او را به عنوان سرمشق خود برای بازی در عرصه سیاست انتخاب کرده بود. یکی دیگر از چهره‌های تاثیرگذار در زندگی سیاسی هیتلر جورج ریتورن شونر بود که تمام تلاش‌های خود را به پانژرمنیسم و ملی‌گرایی و مبارزه با سرمایه‌داران یهودی معطوف می‌کرد. هیتلر در کتاب نبرد من اظهار می‌کند که در شهر وین با این طرز فکر نسبت به یهودیان آشنا شده است و می‌نویسد در مغازه‌ها و کافی شاپ‌های شهر همیشه بروشورها و مجلاتی وجود داشت که حاوی مطالب ضد یهودی بود. لحن این مجلات در ابتدا به نظر من بی‌ارزش می‌آمد، زیرا سنت فرهنگی یک ملت بزرگ را زیر سوال می‌برد. یک روز در حال قدم زدن در خیابان‌های مرکز شهر بودم که یک مرد سیاه‌پوش با کلاهی سیاه و موهای سیاه به هم بافته شده دیدم. اولین چیزی که به ذهنم آمد این سوال بود: آیا او یهودی است؟ اما هرچه بیشتر به او نگاه می‌کردم، یک سوال جدی‌تر در ذهنم شکل می‌گرفت: آیا او آلمانی است؟ هرچه یهودیان بیشتری را می‌دیدم، بیشتر حس می‌کردم که آنها از بقیه انسان‌های روی زمین متمایز هستند. برای من این بزرگترین تحول روحی عمرم بود. در واقع حکومت نازی‌ها در آلمان ائتلافی از مردم فقیر،
سرمایه‌داران مسیحی برای رهایی از دست کمونیست‌ها و یهودیان و نظامیانی بود که به دنبال اعاده حیثیت آلمان پس از جنگ بودند. اما کسانی که در آلمان زیر سلطه نازی‌ها تعیین کننده بودند، پیراهن قهوه‌ای‌ها یا لومپن‌ها، نیروهای SS، گشتاپو و دیگر نیروهای خشنی بودند که اکثریتشان از طبقات پایین و آسیب دیده اقتصادی برخاسته و نفرت زیادی از یهودیان داشتند. سرمایه‌داران مسیحی آلمانی هم برای خارج کردن رقیبان یهودیشان از حوزه اقتصاد به کمک هیتلر آمدند و زمینه‌های به قدرت رسیدنش را فراهم کردند. در سال 1933 هیتلر عملاً به قدرت برتر و بلا منازع آلمان تبدیل شده بود. او کابینه‌ای تشکیل داد و در آگوست 1934 به وزیر اقتصاد خود هاملر اشکاس دستور داد تا اقتصاد کشور را برای وضعیت جنگی آماده کند. این آماده سازی با چاپ پولهای جدید آغاز شد، اما یکی از مهمترین اقدامات در این زمینه مصادره دارایی‌های افرادی بود که به عنوان دشمن ملت شناخته شده بودند. در صدر لیست دشمنان ملت یهودیان قرار داشتند، اما نه تمام یهودیان، بلکه همانطور که هیتلر در مصاحبه با ماکس فرانکل بیان می‌کند، سرمایه‌داران یهودی که ملت آلمان را به بردگی خود درآوردند. سال 1939 جنگ دوم جهانی آغاز شد. هیتلر از جمله افرادی بود که گروه‌هایی مانند یهودیان را مقصر شکست آلمان در جنگ اول جهانی می‌دانست. به همین دلیل از همان ابتدا تصمیم گرفت که اجازه تکرار این تجربه را ندهد. او روز 30 ژانویه 1939 در یک سخنرانی که در پارلمان رایش سوم رایستاگ برگزار شد اعلام کرد ممکن است سرمایه‌داران بین‌المللی یهودی در خارج از اروپا در به راه انداختن یک جنگ جهانی دیگر موفق شوند، اما نتیجه این جنگ بلشویک شدن جهان و پیروزی یهودیان نیست، بلکه محو شدن همیشگی نژاد یهود از اروپا خواهد بود. اگرچه معرفی یهودیان به عنوان دشمن ملت در پیشبرد اهداف هیتلر برای متحد کردن آلمانی‌ها اطراف خودش مؤثر بود، اما همانطور که در این ویدیو بررسی کردیم، رفتار بیرحمانه سابق یهودیان با دیگران دلیل اصلی تنفر مردم آلمان و اروپا از آنان بود که به دشمنی شدید مسیحیان و مردم آلمان و شخص هیتلر با یهودیان و فجایع مربوط به دوران جنگ جهانی دوم انجامید.